اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین و هو خیر ناصر و معین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. خدمت بینندگان عزیز و شنوندگان بزرگوار عرض سلام و عرض ادب داریم. غسل جبیره مثل همون وضوء جبیره است. جبیره هم که برای از آن گفتیم یه بار دیگه عرض میکنیم، کلا در اصطلاح جبیره به دارو یا چیزی که روی بدن قرار میگیره جهت درمان جبیره گفته میشود. حالا اگر انسان غسل به گردنش هست میخواد انجام بده، یا حالا غسل مستحبی مثل غسل جمعه میخواد انجام بده، منتها در روی بدن جبیره قرار داره، نمیتونه برداره. یه موقع خوب شده باید برداریم، خب برمیداریم، اما نمبرناس مدتی بمونه مثل گچ. خب وقتی میریم داخل حمام یا مثلا غیر حمام میخوایم غسل انجام بدیم، قسمت هایی که جبیره ندارد حالت عادی به صورت ترتیبی اینجا انسان انجام میده، به صورت ترتیبی انجام میده و اون قسمتی که جبیره دارد حالا اگر پاک هست دست تر روش میکشه و حالت شستن به نوعی انجام میده به نیت جبیره. اما اگر نجس هست، مثلا فرض کنید شخص خورده زمین پاش شکسته، خونی هم شده، با همون پای خونی و خونالود میان گچ میکنن که نمیشه آب بکشی و عود میکنه زخم و اینها، با همون وضعیت گچ میکنن. خب حالا میخواد طرف غسل انجام بده، این قسمتی که گچ هست داخل پلاستیک قرار میدیم، پایین و بالاشو میبندیم و قسمت های دیگر را به صورت همون ترتیبی انسان غسلش رو انجام میده. وقتی میرسه به اصطلاح قسمتی که جبیره دارن، خب داخل پلاستیک قرار داره، روی آن پلاستیک حالا یا زیر دوش آب قرار میدیم، دست میکشیم روی پلاستیک، یا آب میریزیم روی پلاستیک دست میکشیم، نیت غسل جبیره‌ای اون قسمت. حالا یا مثلا ممکنه جبیره هم یه موقع چسب زخم باشه، روی انگشتمون می‌زنیم، انگشتمون بریده است، نمیتونیم الان چسب برداریم شروع کنه خون اومدن. خب همون هم وقتی روی انگشتمون چسبی وجود داره به عنوان چسب زخم زدیم و قسمت‌های دیگر رو مثلا عادی ترتیبی انجام میدیم، اون قسمتی که چسب داره آب روش میگیریم یا دسته تر روش میکشیم اگر پاک هست به عنوان جبیره. اگر نجس هست نمیشه آب بکشی، داخل پلاستیک قرار میدیم، روی اون پلاستیک آب میریزیم و دسته تر میکشیم به نیت غسل جبیره‌ای که اون قسمتی که جبیره داره. اینا اصطلاح غسل جبیره‌ای. پس عزیزان شد در روش انجام دادن غسل 3 روش داریم: ترتیبی، ارتماسی و جبیره‌ای، که حالا بین ترتیبی و ارتماسی مثل همون وضو هست. ما اختیار داریم که غسل ترتیبی انجام بدیم یا ارتماسی. در وضو عرض کردیم که ما میتونیم قسمتی رو ترتیبی، قسمتی رو جبیره، حتی قسمتی رو ارتماسی انجام بدیم. اما دیگه در باب غسل این معنا نداره که انسان قسمتی رو بخواد ترتیبی، قسمتی رو ارتماسی، چون در غسل ارتماسی کل بدن داخل آب قرار میگیرد و ارتماسی انجام میشه. لذا یا انسان غسلش ترتیبیه یا ارتماسیه یا ترتیبی و جبیره‌ای هست. و وقتی انسان غسل حالا ترتیبی و جبیره‌ای انجام داد، با همون هم نماز میخونه. اما یکی دو نکته دیگه عرض بکنم در تکمله بحث غسلمون. نکته اول این که اگر انسان میره داخل حمام استحمام میکنه، بعضن در پایانی که میخواد از حمام خارج بشه حالا غسلش انجام میده میاد، هیچ اشکال نداره. لازمه که بدن خوش باشه، بدن خیسه، کل بدن خیسه، به نیت غسل انسان شروع میکنه سر و گردن، بعد طرف راست، بعد طرف چپ، یا ممکنه همون حالت ارتماسی تو وان حمام قرار بگیره، کل بدن در آن واحد داخل آب قرار بگیره، نیت ارتماسی میکنه و از آب میاد بیرون. و نکته این که ممکن است که انسان چند تا غسل بخواد انجام بده، مثلا فرض کنید غسل جنابت، غسل مثلا فرض کنید مس میت به گردنش هست، و غسل مثلا فرض کنید روز جمعه است، این 3 تا غسل رو میخواد انجام بده. میتواند هر 3 تا رو نیت کنه یک عمل انجام بده. لازم نیست که حتما یکی رو هر کدوم رو جداگونه بخواد انجام، نه، اتفاقا برای اینکه صرف جویی در آبم بشه و اسراف نشه، همون ابتدا نیت رو در نظر میگیره، غسل مثلا فرض کن جنابت، مس میت و غسل جمعه، یا حتی مثلا فرض کن نیمه ماه هست یا اول ماه هست، آخر ماه هست، حتی اونها رو هم نیت میکنه و یک عمل رو انجام میده و کفایت میده. نکته بعدی این که
این موقع سوال میکنه که آقا اگر ما مثلا رفتیم حمام، چون قصد اولیه بود که بریم حمام غسل انجام بدیم، یعنی غرض اصلی این بود، اما رفتیم استحمام کردیم، گفتیم حالا استحمام هم بکنیم و در پایان غسل انجام میدیم، اما یادمون رفت در پایان غسل انجام بدیم، اما خودمون رو کاملا شستیم و از حمام خارج، این غسل انجام شده؟ میگیم نه، این انجام نشده، چون فقط رفتیم یه استحمام که اگرچه اولش نیتمون بوده اما عمل انجام ندادیم، این غسل انجام نشده. ولی اون جایی که انسان میره داخل حمام استحمام میکنه منتها نیت را فراموش میکنه، یعنی نیت رو به زبان نمیگه، یا مثلا نیت رو اون لحظه در اصل این فراموش میکنه به زبان بگه، ولی عمل غسل رو انجام میده، اول سر و گردن، بعد طرف راست، بعد طرف چپ، این میفرمان غسل انجام شده، چون نیت رو به زبان نگفته، یا مثلا خیلی توجه نگه ولی توجه مختصر داشته، وقتی داره طرف اول سر و گردن، بعد طرف راست، بعد طرف دیگه، کسی سوال کنه خب چطور داری این کارو میکنی، چرا اول سر گردن، خب میدارم غسل انجام ده، پس توجه داره اما به زبان جاری نکرده، این هیچ اشکالی ندارد. پس عزیزان بزرگوار، اگر انسان رفت حمام، استحمام، اینها لازم در پایان خواست غسل انجام بده، نیت رو به زبان نگفت ولی به همون ترتیبی اول سر و گردن، بعد طرف راست، بعد طرف چپ انجام داد، این غسل چی شده؟ انجام شده. و اگر هم حتی انسان یه موقع نمیدونه چند تا غسل به گردنش هست یا نیست، میتونه وقتی حمام میره ما فی الذمه غسل انجام میده. حالا به چه نیتی؟ به نیتی اگر ما فی الذمه غسل به گردنم بوده است و خودم خبر نداشتم، یا مثلا یه موقع غسل داشتم باطل بوده خودم خبر نداشتم، حالا به هر نحوی غسل به گردنم هست یا غسل مستحبی وارد شده که الان شاید مثلا خبر ندارم که مثلا وسط ماه هست، آخر ماه هست، اول ماه هست، یا مناسبت ویژه‌ای هست خبر ندارم، این غسل مستحبی هم که وارد شده انجام میدم قربتا الله، و بعد شروع میکنم سر و گردن، طرف راست و طرف چپ. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.